یکی از خوشمزه ترین، تندترین و محبوب ترین غذاهای بلوچستانه. میم فامیلیا سلام. مرغا رو توی روغن سرخ میکنیم، ادویه ها رو بهش اضافه میکنیم و چون ادویه کراهی یکم شوره فعلا نمک نمیزنیم. پیاز هم اضافه میکنیم، نیم ساعت روی شعله خیلی کم باید بپزه. بعد از اینکه سرخ شد پوره گوجه اضافه میکنیم، نیم ساعت تا 45 دقیقه هم باید با پوره گوجه بپزه. مرحله بعدی ماست اضافه میکنیم. این غذا اصلا نیاز به اضافه کردن آب نداره. 5 دقیقه آخرم دوباره ادویه کراهی. بچه‌ها اینقدر عطر و طعمش خوبه و تو فضا میپیچه، هر کی بیاد داخل خونتون هوس میکنه. نوش جونتون. پست رو سیو کنین، برای دوستاتونم حتما بفرستین.